کاهش پیدا میکنه و در یک زمان بسیار محدودتری انشالله این کار به انجام میرسه تا مردم بتونن از Baba elə dağıtdılar, oturdu əriydi ki. بلند همتی از پرتو خورشید حق ما خادمان ملت غریب بذار که بی پرده بگم امام رضا دیوونتم یا حسین. خب از این خبر همه ناراحت شدیم. بالاخره یک رئیس جمهور مردمی و یک رئیس جمهور خستگی ناپذیرمون از دست دادیم و انشالله که خدا به مردم ایران صبر بده. قطعاً میتونه مدیریت کنه. ما از این مراحل سخت‌تر هم داشتیم. اولین رئیس جمهور شهیدمون نبوده. مطمئناً هم از این حادثه با همیشه سربلند رد میشیم. Er war schon wesentlich beteiligt an Massaker an 30.000 politischen Gefangenen im Iran im Jahre 1988, wo 90% von denen auch von der iranischen Hauptopposition Volksmudjahidin waren. Man findet einfach im Iran keine